جایی داریم وارد میشیم تو نبرد وارد چی؟ بچه‌های مهاجر کن. عروس تموم شد. عروستون اون بود. عروسمون ژله درست میکنه 5 رنگ. خیلی خارخافک چیه؟ خارخافک خوشه. این شنبلیله خالیه. شنبلیله خالیه. عروسمون این اسب سرسفیده. این ولی قطعی میکشه. ای سگ رویش مجدد جوانه های خود رو ببین. کجا تو میخوای باش تمیز کنی؟ کجا بدی داخل؟ اون چیه؟ این کنگیر مامان دیگه سیخ استیل براتون آوردم. چطوری؟ چه خبر؟ خوبه جای شما خیلی شما خوشحالی؟ خوشحالم. من همیشه وقتی میخوایم بیام فروشگاه ایرانی خیلی خوشحالم. تو خوشحال‌تر از منی. چون تو من پول بدم. چی رو ماشین؟ هیچی برگه. شنیدی؟ آره این یه چیزایی از درخت میریزه بعد بالا سر ما رو سقف تق تق میکنه. بعد قیافت اینجوری شه. بعد گفتم خب من خیلی به رو خودم نیاوردم ولی تو میخوام بذارم اونور ماشین. نه مهم نیست. اوکی درخت. خب تعریف کن ببینم در چه حالتی چیکار باید بکنیم امروز برنامه چیه دوباره. من این آقا لیست این لیست لعنتی این خرید تمام بشونی. خوردنی تمام نمیشه. خوردنی مصرفیه. لباس نیست که. الان منو قور نزن. پگاه قبل از این ویدیو از من خیلی خواهش کرد من آدم قوری نباشم. خود واقعیم باشم. من بچه خود واقعیم قور نمیزنم. خود واقعیش تو فیلم‌ها نیست. خود واقعیش الان بریم میگه اینم بخر اونم بخر. آره الان چرا تو فیلم‌ها قور میزنم؟ وقتی میگم اینو میخوام اون. من انقدر خوبم. آره. یهو زیادی خوبم اگه خود واقعیمو تو ویدیو نشون بدم. بعد که از خوبیام کم کنم. آفرین کار خوبی می‌کنی. وگرنه همه عاشقت میشن. من اصلا همه عاشقم هستن شخصیت. شیبیت گلاب چایی الان صبح به صبح چای عمه من میخوره. عشق من با عینکم من خوشحالم از این خریده. نه تو الان اولش گفتی نمیدونم فلان. چرا من خرید تموم نمیشه. هل گل محمدی خیارشور ایرانی. خیارشور واقعا چیز خوبی نیست. مصیبت‌های بعد مهاجرت خیارشور خوب پیدا کردنه. تو خیلی آخه خیارشوری. من خیارشوری نیستم اونقدر. ما تو خونمون توی ایران آره. همیشه خیارشور داشتیم. خیارشور نشابه کوکای قوطی همیشه سر نهارشون بود. بابای من الان بری خونه ما یه باکس نوشابه یه باکس کمه 2 تا باکس 3-4 تا رو هم میذاره. آره. و همیشه یه نوشابه با غذاش میخوره تو 2 تا وعده‌اش. بعدش سیگار میکشه. غذاهاش همه شور سالم. و اگر که روغن برنج وقتی بلند میکنین چکه نکنه. آره نکن مامانم دعوا میکنه. مامان پگا میگه برنج باید قوطه ور باشه. آره مثلا وقتی مامانم ماکارونی برمیگردونه روغن میریزه. این زندگی که من توش بودم و اصلا حالا زندگی که من توش بودم میخوای بچه همیشه این وسط باشین. مادر شوهرم اتفاقا در سلامت همیشه اونور باشین. مادر شوهرم این ویدیو رو میبینه. نبینه؟ نه منظورم نگو. میگه نبینه. چند تا از فامیلای پدرام هم این ویدیو رو میبینن. خجالت بکش. از اون خانواده. بعد خوشمزه بود دیگه. روغن خوبه. خوشمزه بود. نه منظورم اینه که من اصلا وقتی پگار دیدم 60 کیلو بودم. مامان پگار دیدم شام 90 کیلو. مامانم غذا درست میکنه. میگه بخور. بعد روغنی بعد اصلا خوشمزه ناسالم. مثلا سیب زمینی کثیفایی که تو روغن سوخالی شدن چقدر میچسبن. مامان من یعنی در غذا به هیچ چیزی فکر نمیکرد جز اینکه سلامت رو میذاش کنار. حالا من رفتم خونه پدرامینا دیدم مامانش یه قرمه سبزی درست کرد. خجالت بکش. سبزی نپخته بود چون میگفت اگه زیاد بپزی خاصیت قرمه سبزی میره. آخه قرمه سبزی خاصیتش کجاشه؟ درسته. سبزی‌ها من خودم قرمه سبزی بعد به سرخ باشه. اینقدر قبول کن بهترین قرمه سبزی تاریخ کی درست میکنه؟ تو. آفرین. خب تو این وسط من تو ایران درست میکردم ولی اینجا واقعا فعال. شنبلیله میخوام. با سبزی میشه شنبلیله بنویسی؟ نگاه میکنی من. بنویس. این از همین چی. آقا گلاب آفرین که گرفتی. من عاشق گلابم. بذار بگم خاطراتمو. نه دیگه بحث عوض کنیم. وایسا نه. بعد من از مامانم که قرمه سبزی تیره سبزی سرخ شده درست میکرد و رسیدم مامان پدرام بی نمک سبزی‌ها کم رنگ مثلا فکر می‌کنی سبزی زنده است چون تمام تمرکزش رو سلامت غذا. نه مامانم بخواد غیر سلامت هم درست کنه غیر سلامت درست میکنه واسه مهمونی‌ها مثلا ولی واسه مامان پدرام صبح پا میشه مثلا دارچین زنجبیل تمام چیزایی که میخوره و من واقعا قبولش دارم واقعا دمش گرم واقعا آفرین بهش و واقعا به مامانم همین الان زنگ مامان مراقب خودت باش مامان
ورزش کن. مامان تا آقا، حرف گوش نمیده. اصلا گوش نمیده. یعنی الان من برم خونمون دیگه نمیتونم غذای مامانم بخورم چون دیگه از اون نمک و روغن و بابا ما خیلی انقدر حالا ولش کن. آره ما این وسطیم. ما این وسطیم. شما اون وسط باشین. هم باید خوشمزه باشه هم باید سالم باشه. چون بعد جالب بهتون بگم با بزرگ من 90 سال عمر 91 سال عمر کرد. رو تخت بیمارستان دیگه روزای آخرش بود. خب بابا بزرگ اگه این کار نمی‌کرد شاید 121 سال عمر می‌کرد. چرا نه بابا؟ من هنوز به این نتیجه نرسیدم که این لایف استایل سالم تأثیری در عمر داره یا نه. بابای من الان عشقم وایسا بگم نتیجه تو مهم نیست. روغن، نمک، نتایج علمی مهمه که روغن و نمک و سیگار 3 تا از مهمترین علائم همه بیماری‌های عجیب غریبن. بزنم به تخته بابام سلامت یه چکاپ نمیخواد بده، لاغر، کابینت میسازه، از درخت میره بالا. حالا هم چشش میزنم فردا مامان بابا افتاد. میگم من هنوز نمیفهمم واقعا این همه آدما رعایت میکنن آخر تقشون یه جایی در میاد. بریم خیرتون باشین صحبت کنیم. آقا من یه نکته بهتون بگم. الان این برم اون برم یه چیزایی دیدم خواستم خدمتتون عرض کنم. اینجا اسلک کریکه. براتون توی دیسکریپشن می‌نویسیم ولی اسلک کریکه. اینجا منطقه‌ایه که دوستان افغان ما خیلی زیاد هستن و ایرانی و از کشورهای دیگه مثلا شاید آفریقا یا شاید آسیا ولی مسلمون. الان تو سمت چپ من خانم کامل حجاب داره. اینجوری با حجاب توی بعضی محله ها بیشترن، جمع میشن چه خودشون هم راحت ترن دیگه، غذای حلال میخورن، خیال خوب مغازه هاشون هست. مرده فکر میکنه این محله مسلمان نشونه. حتی مثلا مسلمانای آسیا، مسلمانای چین خیلی با حجاب میبینید. اون دفعه هم که اومدیم همینجوری بود. بالاخره این ویدیو تایپ آدمی که اینجا هن با مثلا آدمای اون طرفتر توی شهر 20 دقیقه‌ای که ما هستیم مثلا استرالیایی نشینه اینجا خیلی کمتره. مثلا همه مرداشون ریشته، حتی هندی هم اینجا خیلی. منم ریشته. اصلا فروشگاه پشت سرمون هندیه، یعنی خانم‌های هندی هم با حجاب هستن، ساری بلند میپوشن و اینا. بله. حالا اگه چند نمونه دیدیم دور برامون زیاده من براتون فیلم این ویدیو رو میخوایم بهتون نشون بدیم، بگیریم براتون که بهتون بگیم آقا شما اگه میخوایم مهاجرت کنید فکر نکنین چیزای ایرانی باید به خودتون بیارید. هیچ چیز ایرانی نیست که تو استرالیا پیدا نشه. از یعنی جدیدترین سوهان‌های آقای چی؟ ساعدینیا هست تا مثلا کشک که تو قشم تولید میشه، کشک سمیه تا خرما. هیچ چیزی رو فکر نکنین باید از ایران با خودتون بیارین. فقط لباساتون رو باید بیارین. میدونی منظور من چی؟ یا مثلا چیزایی که خیلی دوستشون دارین. این چیزا رو الان بهتون نشون میدیم که چیزایی میبینید که تو ایران نمیبینید. پس با ما همراه باشیم، بریم خرید کنیم. من که خیلی هیجان دارم ولی ما حقیقتا فروشگاه ایرانی رو هر 4-5 ماه یه بار میایم چون چیزایی که میخوام زیاد میمونم. مثلا شیوید آدم میخوره توی ماست و خیار میریزه این داستانا، نه میریخم تو ماست و خیار، توی برنجی با شیوید باقالی منظورمه. اینجور چیزا رو کم استفاده میکنی ولی برای خریدای روزانه میریم فروشگاه‌های خود استرالیا. اینم به شما بگم که از لحاظ قیمتی هم الان شما که اگه ایران هستین میتونین مقایسه کنین. حتی از لحاظ قیمتی هم با ایران من مطمئنم تفاوت چندانی نداره. من جاریم زعفرون خریده بود همون قیمت ایران، حتی ارزان‌تر. بعد گفت وای اینقدر 3 گرم یا سه. آره بعد نگاه کردیم تو ایران هم 6-7 تومنه. دقیقاً 3 مسقال. اینو بهتون بگم که ولی همه این چیزایی که اینجا هست مقدار زیادیشون تو فروشگاه کلز و الدی و اینا هم هست ارزان‌تر. آره خیلی چیزاشون هم هست. آره خیلی چیزاشون ارزان‌تره. مثلا برنج میتونی برنج ایرانی نخوری، برنج خود اینجا رو بخوری خیلی ارزان‌تر. اصلا خیلی هم خوبه. روغن حتی میتونی از اینجا بخری، لزومی نداره همه چی بخری، چیزایی بخر که اونا ندارن. نیست. آره بریم خرید. خب الان اینجا اون فروشگاه کریشنا هندیه. این فروشگاه فکر میکنم افغانه، اون وسط بلخ مارکته و اون دوباره اون هم همه فروشگاه ایرانیه و یه دونه نونوایی خیلی خوب هم اونجاست. چرا این وسط وایساد؟ آها نه میخواد بره بندرگاه. خب آماده ای؟ چقدر کلاغ صدایی داره کلاغه. ما حالا میریم اون فروشگاه کامل هندیه و باز هم تو فروشگاه هندی هم یه سری چیزایی که ما استفاده میکنیم هست. حالا میریم اینجا که مثل
چیز میمونه. این سبزی هم داره، تمام گوجه سبز و اینا رو پارسال آورده. آره گوجه سبز، آره چیزای تازه که تو ایران میاد اینجا هم هست. و حالا اگه ببینید خانمای این تو کامل حجاب دارن، کامل روسری سرشونه و وسط استرالیا و وای سیر این شکلی. خب خوبی؟ ارادت. خورما، ببین این خورما تو استرالیا هم هست ولی این قشنگ کاملا از ایران اومده. من اون سری هم خریدم. اگه ببینید نوشته پروداکت ایران. کجاش نوشته؟ پیداش کن. چی؟ خورما این هم پروداکت آف ایران. خیلی هم خوشمزه است. خرماهای استرالیا مثل خرماهای ما نیست. چون خرماهای استرالیا از آمریکا میان، یکم مثلا خشک‌ترن. آووکادو و اینا ما از اینجا نمیگیریم، انگور از اینجا نمیگیریم. اینا سیب و این داستانا جای دیگه هست. یکی از نقطه ضعف‌های پگا چیه؟ وقتی اینا رو میبینه هول میشه، حرف زدن یادش میره. آره کلا ویدیو گرفتن یادش میره. نقطه ضعف اصلیش تمر هندی ترشه. رفت الان جعفر. این تمر هندی‌ها واقعا خوشمزه‌ان خودش. میدونین که این یک درخته. ما تو سیستان بلوچستان هم خیلی زیاد ازش داریم. ما یادش بخیر تو سیستان بلوچستان رفتیم بالای درختش و تازه تمر هندی چیدیم و خوردیم. از همینجا ماچ به کله همه دوستای بلوچ. سبزی دسته‌ای مثل ایران. ترست دیگه نه؟ آره. چه جالب. دنبال شنبلیله‌ام. شنبلیله ندارن. آره. بعد تخمشو بگیریم خودمون درست کنیم. اگه ما آقا شما شنبلیله ندارین چیکار میکنین با قرمه سبزی؟ چون سبزی قرمه سبزی اینجا خیلی شنبلیله ندارن. من خودم یه سبزی قرمه سبزی دارم که شنبلیله زیادی داره، ولی بعد تخم شنبلیله بگیرم بکارم بزرگ شه بعد بریزم تو سبزی قرمه سبزی، ولی دلم نمیاد. نه گرفتتش. ببین تو داری وقتو حروم میکنی، فیلمو میگیری. این تو حالا میخوای کل مغازه من الان هول شدم. اصلا یخچالم سرده. نمیخواد ویدیو بگیریم. نه میخوام بگیرم. اومدم با بچه‌ها خرید. من تنها نمیدم خرید. خب ولی هول شدم. هول نباش. نفس بکش. انگار که مثلا برگشتم تو مغازه محلم و سر کوچه عباس آقا مثلا داشت پیتای ترشی رو جابجا میکرد. مثلا یکی میومد میرفت تو یخچال بستنی مگنوم با هم داشت. مگنوم که خارجی بود اینجا هم هست. مثلا تخم عجب تخمه خوبی هم هست. تخم کدو چه قطوره، نگاه کنیم دونهاشو. کلی 16 دلار. بادام زمینی هم این همه چی اینجا هست. اینجا دیگه اصلا دیگه کامل وارد ایران میشید. یعنی مثلا ترشی لیته 1 و 1. خیارشور مثلا زیتونه. خب قیمت بگیم. این خیارشور 4.99. 4.99. ولی من بزرگه اینو میخوام. این 4.99. بزرگترشون پایین هست. من بعدم نمیاد بگیرم بریزیم تو ظرف. نندازی. این خیلی بزرگه، درازن. این به نظر میاد جذابه. بلندن. چقدر خوش. این خفنه پگاه خیارشورش. بچه‌ها شور نخرید. این شورا شلن. اصلا هویجش اینجوری کرانچی. خودتون درست کنین. شور خیلی راحته. ما اتفاقا یه ویدیو هم داریم فکر کنم در مورد که شور درست کرده. چه چیز فلفلیه. آبلیموی 1 و 1. آبلیموی 1 و 1 4 دلاره. گلاب 350. رو به گوجه فرنگی. آره. اوه گلاب میخوام. خب اینجا هم که آرد و لوبیا و این چیزا، حتی مثلا همه چی هست. ماکارونی تک ماکارون 2.50. من قیمتا رو میگم، تلاش میکنم قیمتا رو بگم که شما با ایران هم مقایسه کنین که ببینین که قاعدتا خیلی گرونتر نیست. مثلا تن ماهی ایرانی، کسی که تن ماهی ایرانی میخواد واقعا واسه من تو استرالیا عجیب میتونه باشه، چون که تن ماهی استرالیا اصلا قابل مقایسه با استرالیا ماهیای تنشو صادر میکنه و میفروشه. و ماهیایی داره که اصلا تن ماهی نخره. از این زودپزا مثلا از اینا می‌خواستی. دقیقاً دارم بهش فکر میکنم که چقدر از اینا میخوام. دوست داشتی. برای چی میخوای؟ گواکامولی درست کنم توش. برادر پدرام داره. واقعا همیشه از اینا میخوام. خیلی خوبن اینا واسه همه چیز. میشه یه دونه واسم بخرید لطفا؟ من عامل قتالت رو پیدا کردم. اینو میخرم. بعد توش گوشت و لوبیا میریزم. بهت میگم درش وا کن، میپاشه سر صورتت میمیری.
چیه؟ عشقم خب من میرم، چرا میخوای منو بکشی؟ بوی حمومای قدیمو میده. خب چرا اینجوری کردی تا آخر تو دماغت؟ این آلت قتاله تو خودت با این میتونی بکشی. واقعا بوی حمومایی که مادر بابا بزرگ. چرا اینا بهش دست میزنی؟ کیسه داشت. چای ایرانی. عشقم اون لیوان کمرباری که چایی نیست. همون منظورم چای کمرباریک. جذابه به نظر من، میتونی بخری. قیمتش چنده؟ خیلی نباید. 8.50. خوبه به نظر من. 8.50. خیلی کاراکتر داره. آره کسی اومد خونمون تو چای میریزیم جواب نمیده. یه پیش. آره چایی بعد تو ترکیه رفتیم. یه دسر سفارش دادیم. بعد دسر رو آورد، این چای رو آورد. بعد اینقدر دسر با پنیر. یه کوچولو دسر خوردیم، چای رفت. بعد یه کاری کرد که ما 15 تا چای تو اونجا خوردیم. اینقدر کوچولو بود. چقدر پول چای دادیم؟ آره کثافت. اینجا هم چیه بهش میگن؟ کنسروای قرمه سبزی سرخ شده. ولی سبزی سرخ شده هیچ قرمه سبزی توی استرالیا پیدا نمی‌کنید که به پای قرمه سبزی‌های ایران برسه. حلیم نظر خوشمزه. نه منم شک دارم. همه چی داره. بابا غنوج مثلا، میگم امکان نداره شما چیزی اینجا هوس کنین نباشه و نباشه. مثلا کنسرو بادمجون قیمت رو هم بگم $8، 4.50، 8.50. هموس مثلا چی اسمش؟ دلمه $13. خیلی هم زیاده. 2 کیلو دلمه میخوری $13. این چیه؟ ارده $23. ارده من واقعا بادمجون سرخ شده. ارده یکی از مفیدترین چیزایی که یه آدم میتونه بخوره. تو چی میخورن ارده؟ تو همه چی میتونه. ارده و عسل، ارده و فلان. با شیره بیشتر ارتباط گرفتم چون معتاد بودم یه زمانی شیره میخورد. چی شیره رو چیکار میکردن واقعا باش؟ کدوم شیره رو میخوای خوش کنم؟ تو من بگو من جانش میمونم. نکن. ببخش. نگو. نرو تو خود قبلت که بودی. چیز شیره خوبه ولی منم موافقم شیره خوب. چرا یکی بعد $30 بده اینو بخره وقتی که توی فروشگاه استرالیایی این هست $10؟ ولی ارده بخریم. من واقعا ارده دوست دارم و واقعا ارده چیز خوبیه. بعد ارده های اینا چون که از شاید عرب نشین ها میاد، ارده های خوبی هم هستن. شکر پنیر بخری؟ خیلی قنده. یادت من چقدر بهت میگفتم شکر پنیر؟ قنده. ولی پدرام زمانی من صدا میکرد شکر پنیر، الان دیگه بهم نمیگه شکر پنیر. مثلا گاهن دارید اینجا رد میشین تو این قسمتی که این فروشگاه هستن، آرایشگاه تو خیابون تو میدون هفته تیر میافتین وسط. آرایشگاه سمیه خانم، کله پزی آقا حامد. مثلا کسایی که میخوان مهاجرت کنن، خانواده‌هاشون رو براشون ویزا بگیرن، کاراشون رو انجام بدن و نمیدونن بعد چیکار کنن، براتون اینا این کارا رو انجام میدن. نونوایی. های سلام خوبی؟ چیز میخوری؟ چکرم. شما خوبین؟ من چیزی نمیخورم. مطمئنی؟ آره. ولی نون بربری خیلی دوست دارم بخرم بریم خونه بخوریم ولی الان تو ماشین میمونه خراب میشه متاسفم. به ما اینجا همیشه نونامون از اینجا میخریم. خیلی خفنن. بهترین نونایی که میتونید توی و همچنین شیرینی‌ها. آره فکر نکنید اینجا بربری و کیک یزدی نیست. میشه یکیشه یه فیلم بگیرم یکی از این یه دونه از اینا رو تو فیلم نشون بدم. آره کیک یزدی. نان سبوس‌دار داریم، نان لوار داریم. نگاه کن. نان حلوایی. اصل کیک یزدی. کیک یزدی انگار تو ایرانی قشنگ. ما چون الان داریم میریم جایی سر راه اصلا نمیتونیم بخریم. الان بخریم ببریم. آره. چقدر جذاب. من گشنم شد. بعد داغه ها. همین الان پخته شده. چی بگیرم؟ نه. چرا؟ میمونه. تو راه میخوریم دیگه. میدیم دوستامون هم میخورن. نه دیگه بخور. نوش جان. دست شما در نکنه. خب اسم مغازتون چیه؟ سنا. اصلا خیلی معروفه. سنا ما اصلا تو گوگل اصلا اینجا سنا سرچ کردیم. آره. اصلا سنا بیکری بزنید مثلا بزنید بیکری ایران و افغان دقیقاً میارتتون اینجا. و بین بریزبن و گلد کوست خیلی ما از گلد کوست اومدیم دور نیست برای ما. برای بچهای بریزبن هم که دیگه من میدونم همه اینجا رو میشناسن. مغازه افغانی، قصابی، حواله‌داری. آره. همه هستن. آره. ما همیشه میایم اینجا خرید ولی گفتیم این سری بیایم. کدوم مرکزی خرید مثلا مرکز بازار افغانی هم چند تا دیگه هم هست ولی خب گرونن. یعنی قیمت شما نیستن. کف قیمت بازاره. مثلا این مغازه پخش کننده است. این خودش
آره حالین و مثلا ظرف و ظروف برای خونه همه چیز دارن. آره. خاطر که مواد زیاده دیگه ارزانش چیز قیمتش هم مناسبه. آره. آره. خلاصه اینو بگیریم بخوریم گوش نتونستی خودت کنترل کنی؟ نه بگیریم. میخوام بریم الان جای نهار ولی اب نداره. ما رو درگیر کرد. اسمتون چیه؟ اسم من علی. آقا علی علی آقا دیگه ما هی به ما از این بیسکویتا میده. من واقعا هیچ کدومو تست نکرده بودم ولی این الان خوبه تنهایی داری تست می‌کنی همینجوری دلوپی داری می‌خوری. چقدر بی‌ادبی. نه یکی اینجا هستن من با یکی کافی مونه ممنون از لطفت. خب اینو ما می‌خریم این چیزا رو کیکی از این. نه بخدا به خدا نمیگیرم. این قیمتش چند بود؟ $7 بسته 6 تا میشه. بسته 6 تایی $7 علی آقا به ما کادو دادن. دستتون در نکنه. روز خوبی داشته باشین. ارادت. ما خیلی گفتیم پولشو بدیم ولی خیلی اصرار کرد. کانال یوتیوبمون هم گرفت. علی آقا رو تو کامنت پیدا کنید. علی آقا رو یه کامنت براش بذارین یه خودت البته قرار شد ویدیومون رو ببینه. اینا فروشگاهشون. سنا بیکری. من یه دونه تو لپ همه یه دونه این روه. این خوشمزه بود. خیلی خوشمزه. برای بذار تو ماشین. ما ادامه. اولین فریمون رو گرفتیم. اولین فری. الان میریم تو این مغازه‌ها راه میافتیم آقا. سنا مارکت بریم. به ما چیزی بعدی بلخ مارکت ببینیم به ما چی. ایده بعدی نیست راه بیافتیم تو استرالیا. زشت خجالت بکش. الان مردم فهم میگن ما واقعا ایده بعدی نیست راه بیافتیم فیلم بگیریم مثلا قابلمه بگیریم. آقا این قابلمه ها رو نباید آدم داشته باشه با یه دونه گاز توی حیاط بگیم با یه گاز تو حیاط و آدم مثلا روش برنج عروسی بار بذاره. هر سری که من میام به این قابلمه ها میخندم واقعا چرا میخندی؟ میچسبه. زیرش مهم نیست. نه زیرش مهم نیست. زیرش بچسبه. آقا این اصلا اینجا نگاه کن الان این کامبینیشن منه. دوباره بهتون گفتم این گاز رو باید تو حیاط داشته باشی با همین قوری. نمیدونم این قوری یه کتریه. گاز قرمز با گاز قرمز با قوری طلایی بذاری چایی بخوری. چایی. اینجا قصابی هم هست اگه دوست چه جالب ایستگاه قطار دوست داشته باشید که گوشت حلال بخوریم. آره. و چنجه های خوبی داره. دفعه قبل جاری من از اینجا مرغ جوجه کبابی گرفت و چنجه کبابی. نگاه کنید قشنگ اهلا و سهلا هم نوشته. حالا میریم مغازه درست. از اینا بگیرم تو کابینت بندازم اینجوری. این ناکن ببینم. نه این خوب نیست. نوچ باید باشه. آفرین. باید یه جوری باشه که دستتو میذاری اون با دستت بیاد بالا. آره. بعد وقتی دستت کم بشه تا مثلا 20 دقیقه هنوز دستت چسبی باید باشه. بعد واقعا هر چی هم تمیز می‌کردی تمیز نمی‌شد. آره یعنی اوپن رو تمیز می‌کردی راحت‌تر بود 1000 بار تا روی اونو. ولی زنای قدیم روی همه چی رو می‌کشیدن توی کابینت هم می‌کشیدن برای چی بود؟ تمیز بودن مثل تو کثیف نبودن. از اینا نمیخوای چیزی؟ من اینقدر این ظرفای پخت و پز اینا رو دوست دارم. $22. میشه از این یه دونه از این صافیا بگیری لطفاً؟ خواهش. من دیشب داشتم الان توضیح میدم. من دیشب پاستا می‌خواستم آبکش کنم صافی نداشتیم. هیئتون اگه میخوای پاستا بدی. پاستا میخوام آبکش کنم. آبکش کنم. هر دفعه از اینجا رد میشیم بیرون مغازه پدرام گیر میکنه. تو اون به قرآن میچسبه. میدونم. خب. املت کثیف باید بچسبه. باید با قاشق کف مایتابه رو بتسابی. رفتی تو کودکی ها. بابا نکن خداییش این واقعا گاهن از خودش در میاد. این چیزی که میبینید گاهن اتفاق میفته. حالا رسیدیم به مغازه‌ای که باید میرسیدیم. از اینجا به بالاتر به چپ و راست مطالعه می‌خری برام. بالا پایین نرفتیم. چی مراسم داری، عروسی داری، هیئت داری. محرم الان برای خوبه داشته باشیم. تو خونه هر کسی باید یه دونه از اینا باشه. 2 سالی که تو استرالیایی تا حالا یه مهمونی دادی 4 نفر رو دعوت کنی که بخوای هیئتی هم. دلیلش قابلمه نداشتم بوده دیگه. خب اگه من این قابلمه رو داشتم تا حالا 30 بار مهمونی میذارم همه رو دعوت می‌کردم. محله رو نشونتون بدم. اینجا رو بچهای بریزبن و گلد کوست کامل میشناسیم. فقط اینجا من فکر می‌کنم یه شنبه یک شنبه خیابون بسته میشه. آره این وسط توش یه مارکت خیلی گوگلی اتفاق میفته. یا شنبه یا یک شنبه تاریخش اگه کسی میدونه بنویسه. یه مارکت روزانه است. مردم میان اینجا دست فروشی میکنن و میشه خودمون رو کنترل کنیم قبل از رفتن این تو قول بدیم به هم. هر چیزی که لازمه میخریم. خواهش کنم. قول بده. قول بده نه. انگشتیه. زمینه قول بده. مرد جنسیت زده نباش. چیکار بکنم؟ این قوله. یعنی قوله؟ آره قوله. خب قول نیست که نمیشه روش حسابی کرد که. قولای جدید اینطوری شدن. عاشقشم.
عاشق شیرینی نخودیه. 12 یاد دلار عید میافتم. شیرینی نخودی بیا هانیدا سایدینیا که بهتون گفتم چقدرم 22 دلار. چند؟ 99 22 این چنده؟ پرپستش قلبم. ولی یکش ما هم زمانی پولدار میشدیم از اینا میخریدیم. آره من 20 دلار بدم جعبه‌شو نگاه کن. یکی کامنت گذاشته بود مهاجرت میکنید میرید ولی 20 دلار سختتونه. واقعا من سختم 20 دلار بدم واسه چیزی که بسیار مضره. 20 دلار پول نمیدین؟ گفتم بابا باشه خود ناراحت نکن. خب پنیر فتای میهن اینو بگیریم پدرام. پنیر گاوی میهن. ناکن مثل این آقا بس سبد برداری وقتی خب میخوای بردار. برنامه ریزی کنی خب بردار سبد بردار دیگه. به چی نگاه میکنیم بچه ها؟ یه مقدار طول میکشه تا الان پدرام فریز شده نمیدونم اصلا. یه سبد واقعا بردار دیگه. خرید داریم. چقدر تو آقای شبیه همین. آخه بعد میخوای من فریز نشم. نگاه کن اینجا رو نگاه کن. بستنیاشون خیلی معروفه. بستنی زعفرونی بزرگ 25 تا فالوده. اینجا کی فالوده درست میکنه واقعا؟ بعد چیز من این سوال نخامه‌ای. بستنی از ایران میاد؟ نه بابا بستنی مگه میشه از ایران بیاد؟ آفرین. اینجا واقعا این سوال پرسیدی؟ آره. خب چرا نهاد بستنی از ایران بیاد؟ فریز شده از ایران مگه خیلی میشه؟ چیزا فریز شده از ایران میاد. جلا میشه نخامه‌ای نگاه کنی؟ حالا چرا حالا از ایران حتما باید بیاد؟ میتونه از جای دیگه هم ناخونی. پدرام تو خر ناخونی؟ ناخونات مثل ناخونای تمساحه. شبا 2 ساعت داری تق میکنی. آدامس شیک. رسمی آدامس شیک. اینقدرم سفته. پشمام. تاینیه چقدر دوست داشتی؟ آره داشتیم خونمون رو درست میکردیم تاینی و لیموناد. اینجا چنده؟ نمیدونم منم جایی داریم وارد میشیم که نباید وارد چیز. نه گلاب کاشونه عروسی پگاجون. خوبه کسی اینجا نیست. 9 صبح اومدیم هیچکی نباشه. یعنی واقعا شما شیره توت دیدید تا حالا؟ شیره انگور شیره خوبی داره. شیره خرما. خوشحال شدی. پودر ژله بگیرم برای فامیل شوهر. همیشه باید یه ژله درست میکرد. یعنی واقعا دختره میشست میساوید غذا درست میکرد فقط ژلهشو میدیدن. عروسمون ژله درست میکنه 5 رنگ. الان چی؟ الان چیزی هست ببینن؟ عروس تموم شد. عروسای الان بشور بساب کار کن. چیزی نیست ببینن اصلا. زمان قدیم بود. یعنی قبلا باز یه چیزی واسه عروسا بود که ژله رو تزریقی می‌دادن مثلا. الان چی هست که ببینن؟ میشورن میپزن میخارن همه کار میکنن. میخارن؟ کجاشو رو میخارن؟ همه کار. دامادا پسرا مردم ماشاءالله از هر انگشتشون یه هنر در اومده. گلابو بردار ولش کن. تو با سلیقه ما ژله درست کنی واسه خانواده پدرشوهر. در خانواده پدرشوهر. خب گلاب سحرخیز 3.90. خارخاسک فوشه چیه؟ خارخاسک چیه؟ عرق دیدنش. آره آدم انقدر اینجا زیاد چیزه واقعا آدم نمیتونه تمرکز کنه. بیا فقط به اینجا نگاه کنیم. من فکر کنم یه گلاب اینو بخرم 3.90. گلاب سرخیز. یه گلاب ختمی کیه؟ عرق نعنا نمیخوای؟ تو عرق نعنا واسط خوبه؟ چرا؟ تو پربادی. من عرق نعنا عرق سرخیز. اون سرخیز برداشتی؟ آره. خب 2 تا بردار. خب یه گلاب بیشتر نه. یکی دیگه هم اصالت داره. نه. چرا؟ خب نمیدونم از کی بپرسم. گلاب سرخیز 2 تا بردار. خب 2 تا بردارم؟ خب شاید یکیش بهتر بود. نه میگم شاید برنده رو نمیشناسیم الان. واقعا همش گلاب. یه گلاب دیگه هم میخوام خیلی. بیا اینو برداریم 5.90. این 3.90 این 5.90. آقا من اینجا الان یه چیزایی دیدم که توجه داریم دفعه قبل خریدیم. مربای آلبالو. تو هنوز اون نخوردی؟ نه. مربای آلبالو، مربای لیمو ترش، مربای انجیر. اینو ببین. سکوت کرد. اینو بذار تو سبد. خب چرا وقتی اینقدر به خوردنی ایرانی علاقه داری مهاجرت میکنی؟ تلاش.
برای چی مهاجرت میکنی خودتو میندازی تو این داستانا؟ این انجیر، مربای انجیر. بذار چایی برداریم، چایش کم. تمرکز از دست دوباره داریم. حلوا شکری عقاب در رقیب بی همتا. چایی فقط این قشنگ ویدیو تبلیغاتی اینه اونا اینا کیان؟ دی مجبوریم دیگه. ولی خب خیلی چایش خوبه. بچه‌ای که استرالیا این در سر تا سر نه تنها استرالیا، خیلی کانادا، خوشمزه. نوشته ایران کانادا. رنگ سرخ خیلی خوشمزه. چای نوشته رنگ سرخ خیلی خوشمزه. از چایش تعریف کرده. چای ایران کانادا خیلی خوشمزه است. دیگه واقعا هم خیلی خوشمزه. خب فقط تیبگش اشتباهی دوباره ور نداری. رنگ سرخ خیلی خوشمزه این هلشه. این هل با این 2 تا زردشو بردار. نه اینو با این قاطی 2 تا زردشو بردار با یه هل. مشکیشو چرا ور ندارم؟ چرا برداری؟ این ارل گری. اون دفعه قهوه‌ایش برداشتیم خیلی خوب نبود، زردش بهتره. آره ارل گریش خیلی بهتره. ولی خب این مشکیش شاید رنگ بده. نه زرد 2 تا بردار ولش کن. چای صبح یادتون نره. آره چون ما خواستیم قهوه خور بشیم در صبح. این دفعه قبل 16 بود الان 17. جنگ شد دیگه. به خاطر جنگ اینم گرون شد. می‌بینی 16 17 دلار. کنسرو کشک بادمجان، کنسرو پلوی زعفرانی. چی شده؟ ماهی خورش قرمه سبزی. قلیه ماهی درست کردم. وای خدا. قلیه ماهی بریزید ماهی رو تفت بدین ماهی رو بندازین تو قلیه ماهی. 2 تا بخرم. خورشت قیمه سیب زمینی بدون گوشت، یعنی گوشت رو تفت میدین. خب اسفناج پخته شده، چای 2 غزال. قیمه رو میشه اینجا در آورد دیگه، کاری نداره. 4 آلو اسفناج. آلو اسفناج هم اینجا میشه در آورد. کنسرو حلیم بادمجون. سمنو. اون دفعه یکی از دوستای ایرانیمون درست کرده بود یارو. قرمه سبزی میگفت سبزیش خیلی خوب بود. الوند نبود سبزیش. یا اینها الوند. این الوند اینجا هم هست. این هم هست. این چیه؟ من نمیدونم الوند بود یا نه، سوال پرسیدم. فرایید هرب فور قرمه سبزی. فرایید منظورش سرخ شده چی؟ خب اینم سبزی سرخ شده است. این خورشت قرمه سبزی الوند. ولی یکی از الوند اون فقط سبزیشه. باشه. خوبه نمیگم خوبه. گوشت منم فکر کنم الوند بود، درست میگم. خیلی از الوند تر. 18 دلاره. بذار سرجش. ما اصلا قرمه سبزی نمیخوریم. قرمه سبزی نمیخوریم بجاش. کوچیکش $10. برو نه بابا. قرمه سبزی نمیخوریم. خودم واقعا شنبلیله میخرم. واقعا بی‌معنیه. یه لحظه اصلا چرا آقای الوند سبزی سرخ شده قرمه سبزی میدی $18؟ 18 من میخواستم بخرم ولی $18 گرونه. دیک میذاش سبزی خودش تو هنوزم که هنوزه میشوره میاره سرخ میکنه بسته‌بندی میکنه به من و خواهرم و عروسمون میده. عروستون اون بود؟ من خواهرم عروسمون. خب من عروسمون خواهرم. عروس وسطه. خب عروس احترام داره. یعنی تو میخوای بریم خانواده ما فامیلمون اختلاف گذاشتیم اینور خودت خواهرتون و من چیکار کنم؟ حالا که اینجوری شد من و داداشم داداشم و دامادمون و تو من اونورم باش. خلاصه 18 الان بریزم برای مامانم پیاده میاد برام سبزی میاد. ولی من فکر میکنم دفعه قبلا ما خودمون تو ایران بودیم و خواستیم سبزی درست کنیم گرون بود. ولی خب دیگه $18 نه دیگه. خدایی ترشی انبه چی میگه؟ نمیگه. لیتشه. اون لیستی که نوشتی و بهش ایمان داشته باش، با همون برو جلو. دیدی مثلا ناماسته نماگالا. میدونی که فردا روز جهانی یوگاه، میتونی؟ واقعا میگی؟ بله. بذار از الان شروع کنم. این اسب سرسفیده. اسب سرسفید گفتم یه چیز دیگه است ولی حالا یونیکورن رو میگی؟ اسب سرسفید یکم گویه چه دده کلا میدونی؟ اسب سرسفید. خب وقتی خیارشور 11 و 99 اون 18 و 99 خب خیارشور میخرم. خیلی هم به هم دیگه ربط دارن نه؟ چقدر خوبه کسی نیست. اون دفعه بچه اومدن فیلم بگیرین یه آقای گفت میشه من پشت صحنه نمیدونم کجایی بود ولی فارسی صحبت کرد گفتش که منو نگیر تو فیلمات. گفت آلبول خشکه؟ نه زیتون سیاه. یکی برام نوشته بود که تو ایران خیلی سخت شده فیلم گرفتن به تمام دوربینا گیر میدن اگه بری خرید بله. اگه همیشه همینجوری به ما هم گیر میدن. به ما هم خیلی گیر دادن. ترشی لیته انواع ترشی‌های لیته. خب واسه خیارشور اومد چه خیارشوری که می‌خوای نمی‌خری؟ بزرگ می‌خوام کوچیکه. سایز بزرگتر می‌خوام. میتونم اینو بخرم ولی سایز بزرگتر می‌خوام. آره اگه پیدا کنیم که حتما داره. اگه نداش میرم گندم شکست. ای حاجی از اینا چیه؟ شهریه. چیکار میکنن؟ اینو باش میخوام یارو درست کنم.
این چیه باش درست میکنن؟ سوپ؟ نه آه اون دسره. وایسا باقلوا؟ همونی که الان ترکیه با چای خوردیم همونو. خب بستنی آره میذارن. فهمیدم. $3 من 3 تا میخرم. چرا 3 تا؟ نمیدونم چقدر استفاده اسم دسر رو نمیدونی 3 تا همونو داری میخری؟ آره این میدونم خوب میشه. هم که نمیخوایم اینجا، روغن هم که نمیخوایم، ماکارونی هم که عضوی میگیریم، اینا اینجا دیگه هیچی نمیخوایم. دوغ میخواستم، دوغ هوبلی داشتون. میشه لطفاً یه ست از این ظرفا بخریم؟ مسخره نکن. چرا مسخره؟ من گلابی بخرم چیکار کنم؟ گلابی چیه؟ گل آبی. آها خب میشه نخودچی بجاش بخریم؟ نخودچی زعفرونی نمیخوای؟ نه بزن نخودچی همش قنده. آب و قند. آب لیمو نمیخوای؟ نه بیبریم رد شو. میشه ایسک. آیا ایسک ایشکه یعنی چی؟ ایشک یعنی خر؟ زشت خجالت نه بکش. واقعا چرا چی؟ اون منو میخوای نشون بدی؟ ایستک داره آقا. هیچ وقت فکر میکنن تو استرالیا ایستک داشته دوغ باشه؟ پگا رو ببین. ایستک. خب اینجا بخش ادویه هاش و ایناست. هل میخوایم؟ سعی کن حجمش زیاد باشه و قیمتش کم. سعی کن قایمش کنه. بیا حجم زیاد. چنده؟ چقدر هله؟ ولی خیلی زیاده فکر نمی‌کنی؟ خیلی زیاده. چرا؟ این منطقی تر بود. خب یکم بگیم هل خیلی خوبه. چیز کن گل روزم میخوای؟ سیاه دونه نمیخوای؟ خاکشیر؟ گل سرخو بردارم پایین برای تو چای میریزین. خب آقا من راجع به ادویه ها در استرالیا که شما میتونین پیدا کنین حرف بزنم. تخم خشخاش آبی یعنی چی؟ آها میریزن تو همونی که تو میریزن، همونی که میخواستی. خب بردار نوشیدنی میخوام درست سیاه کنم. دونه نه چی اسمش؟ هیچ آره حالا اونو میرسیم بهش. چیز میریزن. آره متوجهم. خب بردش دار. هل مثلا $11 بزرگش، هل سیاه، هل سفید، پودر هل، تخم شنبلیله. چی؟ تخم شنبلیله میکارن؟ آره اینو میکاری شنبلیله در میاد. مطمئنی؟ آره واقعا مطمئن؟ آره من میخواستم برم مغازه لبنانی اینو بخرم. این بهش میگن خارچطور؟ خارکشیر. خاکشیر نیست آخه. خاکشیر اینه. بابا تو چای بابا خاکشیر اینه. این یه چیز تو دیگه. نوشیدنی میریزن. این خاکشیره. این بگیریم؟ این تخم شربتی. تخم شربتی. آفرین تخم شربتی. آها بزرگ میشن. آفرین. با خاکشیر خیلی ولی این حال اونم میده. تخم شربتی نیست. این تخم شربتیه. ها؟ این تخم شربتیه. نه اون تخم شربتی نیست. چرا؟ این چیه این پس؟ تخم خشخاشه. اینو بذار کنار. خشخاش چیکار این می‌کنی؟ هیچی بذار خوب نیست. مول شدی. این چیه؟ این نمیندازن تو چایی. اینو میریزن تو آب اینجوری دونه قلمبه میشه تو شربت میخوای درست کنی. این نیست اونه. نه عشقم همینه. این وام میشه. چت جی پی تی بپرسم. شنبلیله گرفتم میخوام قرمه سبزی بکارم توی موافقم. تو باغچه من می‌کاری. قرمه سبزی اصیل ایرانی درست میکنم تو استرالیا. 3 سال دنبال اینه که خب بیا اینجا دوباره ادامه داره. تخم شربتی بزرگتر نمیخوای؟ آها بعد مثلا یک چیز خیلی خوبی که با چای هست بهار نارنج. خیلی جذابه. پودر دارچین، پودر میخک، یعنی چیزایی که پودر سماق ترکیه‌ای. بچه‌ها پدرام یه جوری درگیر ایناست. سماق انقدر سماق نداریم. سماق میخوام. بیا. سماق برای کباب میخوام. سماق، گل انار. سماق ترکیه‌ای. دونه سماق، گل بیدمشک. یعنی شما اینا رو پاشو ولش کن. پاشو. خسته شدم. مخاطبم از این ادویات خسته شد. وای. میخوام یه داستان براتون تعریف کنم. بفرمایید. داستانی که چرا من کچل شدم. خودت سر شوخی وا می‌کنی ها؟ من خودم گلم مشکل ندارم. من خوش‌تیپ‌ترین آدم تاریخم. خب من قبل از این مهاجرت کنم مو داشتم. راست میگی من یادمه. مهاجرت که کردم حتی عکسای عروسیمون موهاش تا سرشونش بود. آره مهاجرت که کردم فقط به دلیل نداشتن شامپو تخم مرغی و و شامپوی انار پرجک و صدر صحت و سرو صحت و شامپو صدر صحت کچل شدم. حالا از اینا میخوام استفاده کنم تو رویش مجدد جوانه‌های خود رو ببینم. به نظرم اونا رو بزن و معجزه رو تجربه کن. خداییش این چیه بود؟ ما واقعا چجوری با اینا بزرگ شدیم؟ اصلا خلاقیت طراحی بسته‌بندی. داروگرم هست
واقعا این توهین به ماست. ما با این بزرگ نه دارم اینو نه عمق این محصول تو فرهنگ ما از عمق مثلا آدیداس تو فرهنگ ما بیشتره. معلومه. اصلا مگه میشه شامپو تخم مرغ؟ نه چرا تخم مرغ این الان 100 سال بعد داره رنگ تخم مرغ دیگه. 100 سال بعد با همین طراحی مردم جنگول و پنگول و رنگ بندی میکنن. این هنوز تو این زرده تخم مرغ همینو زدی ریخت موات. نه این باعث نزدنش باعثه. آها راست میگه بعد مهاجرت ریخت. راست میگه. چرا یکی بعد مهاجرت کنه بیاد آب سیب و آب انار و اینای سنیچو بخره و خرما؟ فقط منو خرما میگیره. و من مطمئنم ما اومدیم اینجا خرید و میریم خونه یه سری چیزا رو نخریدیم. مطمئنم این اصلا شک به دلت راه نده. آلو بخارا، من انقدر از آلو بخارای تو غذا بدم میاد. غذا رو شیرین میکنه و لیز و من اصلا خوشم نمیاد. چی میخوای؟ ولی واقعا اون تخم شربتی رو بگیریم. فلفل نگاه میکردم. فلفل داریم که اینجا هم فلفل دارن. برنجای پشت سر پدرامو. بچه‌ها اگه مغازه‌های لوکس ایرانی برین، مغازه لوکسی است که استرالیایی به پاش نمیرسن. ولی 3 برابر اینا میفروشن قیمتشون. اینجا خیلی قیمتشون خوبه واقعا. خیلی قیمتشون خوبه. یعنی شما همه چی میتونید مقایسه کنید. قیمت‌ها جای دیگه افتضاحه. خب گفتی چی می‌خوای؟ سبزی خوش؟ اینورم بهتون نشون میدم. یه سبزی خوش که همینجا نشون میده قبل از این قطع کنی. خب داریم. این شنبلیله خالیه. داریم. سبزی قرمه شنبلیله خالیه. میگه داریم؟ نه نمیتونم میگم داریم. این شنبلیله خالیه. شنبلیله خالیه. میخوام باش قرمه سبزی درست کنیم. آره. خب بردار. شنبلیله است. انگار مثلا آشنا شدیده. 6.90. شیوید هم می‌خواستی؟ ریحون و اینا هم نمیخوام. نعنا هم داریم. سبزی قرمه سبزی شنبلیله نعنا جعفری بود. پلویی رو توی دلمه میریزن. سبزی دلمه نداره. سبزی دلمه ترکیبی از پلو، اون یکی سبزی که مامانت خیلی دوست داره چیه؟ نعنا. نه خیلی داره تو اسمش. خارخاسک. چی جالب. ادویه بریونی و اینا هم داره. مرزه. اونجا هم میریم اونجا هم داره بهم چشمک میزنه. فعلا اینجا رو تموم کنیم بریم قسمت بعدی. سبزی آش نمیخوای؟ نه دارم. ریحون؟ نه. یه دقیقه بدم موبایلمو چک کنم. من قرمه سبزی نوشته بودم تو گوشیم. ما داشتیم ویدیو میگرفتیم یهو دیدم این اومده اینجا اصلا جواب منم نمیده. آلو خوشگله. قیمت رو بگو بچه‌ها بدونن. قیمت من چه ننوشتم. اصلا به خودش میرسه اصلا قیمت رو نگاه نمیکنه میره. قیمت نزده. سودش تو این قسمته انگار. خب تا پگاه داری این آلوچه و لواشک‌ها رو انتخاب میکنه هم میزنه. من به شما اینجا رو نشون بدم. مثلا توت سفید کلید 24.90، توت سیاه 24.90، نخود بی‌نمک، گردو، کشمش، همه اینا هست. انجیر، انواع توت‌ها، اون بالا بادوم، اینور همه شکلاتایی که تو عید قدیما مصرف میکردیم. لواشک‌ها هم که هنوز پگاه داره درگیرشون شده. دوستان قلیون باز نارنجک داریم براتون. زمان ما اگه قلیون میکشیدن با نارنجک نمیکشیدن. من از قلیون بدم میاد. از فعل قلیون کشیدن، تجهیزاتش. چرا بعد قلیون بکشی؟ خود آدمایی که میشینن دورش زن و بچه رو ول میکنن میشینن مردا. برق نمیخوای آجی؟ مگه این غیر مجاز نبود؟ خب چرا میفروشن؟ مگه واقعا ایران میرفتی اون پشت مشتر اینا گوشتی به داخلش؟ خب اینجا ایران نیست یادت رفته؟ چرا چه اشکالی داشت مگه ایران؟ با هم بساط شرط بندی و برد و باخت اتفاق میفته. آها اوکی الان فهمیدم. بهش میگن چی؟ عجب گردویی آجی. گردو خوبیه. گردو قشنگ 10.99 کیلویی. گردو حقی. خب اینا تو برداشتی لواشکو؟ آره برداشتم تو سبده. یه لیستمو چک کنم ببینم چیا رو برنداشتم. آها از اینا شکر پنیر. انجیر داره. انجیر. توت هم اون بر داره. خب چرا منو میاری اینجا؟ زودپز بخرم. این ولی قطعی میکشه.
اون تا حالا ردخور خودش نداشته. قاتله. فکر کنم خونه 250 نفری. کوزه گلی ماست میرزی توش. یکی از دوستای ما رفته بوده ایران، کل چمدونش موقع برگشت این سطح آورده. این نبود، اون دیزی همین سنگی بود. کوچیکاش که سنگیش توش- بود که توش دیزی درست میکرد. خب اینم توش میتونه رو آتیش و اینا بذاری. میشکنی. واقعا اون سنگ بود. دکوریه بیشتر. دیگه هم با اقسام دبه. اوه آفتابه میخواستی. خیلی بده این دیگه. واقعا پدرام آفتابه میخواست، یه زمانی دنبال آفتابه بود. بعد تو باید دوباره من با کنگیر اون قابلمه ها رو میخری، اینا رو هم لازم داری ها. من کنگیر رو پیدا $50 کنم. آخه این چیه؟ دیدی اینا میزنم میریزن خیلی سنگینه، چیز سنگینیه، راحت نیست. من فکر کنم یه چیزی میکنم تو این با نه میخوای تو اون غذا سرو کنم برات؟ مثلا سوپ بریزم بشینی توش. ولی این میریزم یه انگار یه مدت تو هیئت پای دیگ بودی کار میکردی. اونجا رو ولش کن، فرشا رو. دستم در گرفت یا علی. فرشا میشه رو یه دونه خداییش یه دونه از اینا بخریم؟ میخوام برات پشتی بخرم، بشینی صافی. لش کنی. بخر صافی، دوست داری؟ صافی خیلی خوبه. دفعه قبل خریدیم صافیه من هی میندازی دور. سینی پدرام، چی سینی؟ ها سینی رو. چای مجمع. بیاری واسه به خانواده اون شما؟ بزرگا میگن مجمع. مجمع آره. میگه اون اینو- مجمع رو بیار. اون برنجی که تو قرش میخوریم چی بود اسمش؟ بریانی. محبوس مجبور بریانی مجبوز محبوس بریانی نمیدونم چی. اون اینجوری تو سینی می آوردن. برمیگردن این تو بعد یعنی ما میشین. واقعا این تو غذا خوردیم ما، جدی میگه. آره. سینی نمیخوام، سینی بزرگ خوبه همیشه. الان من مثل خودت بگم نه برای کباب. سیخای کبابو کجا میخوای بذاری؟ و بذاری این تو دیگه. حالا ساده ترشو میگیریم، اینقدر گل نمیگیریم. نه سیخ منظورم کباب دیگه کسی چه اینقدر کبابی؟ خونه‌شو گلگلی اگه نمیذاره. سیخ کباب میخوای بعد این تو بذاری داریم که آیکیاشو کبابی در داریم. اینجوری میذاری اینجا میره جلو. مدل آیکیاشو داریم. شاید باورتون نشه ولی هنوز مخاطبای خودشو داره این چیزا. اگه به آتیش زنی و کباب و زغال این علاقه دارین این یکی از بهترین چیزایی که میتونین بگیرین. عالیه، خود آقا هم واقعا میگه عالیه. عالیه. اینو زغال میریزی توش یه دونه میزنی میذاری بمونه 20 چنده دقیقه قیمتش؟ زغال سرخ تحویل میگیری. قیمت نداره. 40 دلاره ولی استیل جنس خوب فوق العاده عالی. ایران هم خیلی این این اواخر عالیه. که هر جا میرفتیم همه از اینا داشتن. آره اینو میذاری واسه خودش. چه جالب دستم داره. آره این خیلی چیز میشه بخری. میخوای به اینجا استخدام شی براش مثلا ویدیوهای اینستاگرام بگیری؟ معنی این بچه‌ها استخدام اینجا میشناسن بچه‌ها اگه سیخ میخوان، سیخ خوب خب اصیل سیخ استیل براتون آوردم. نگاه کنیم فرق سیخ‌های ما ببریم با سیخ‌های اونا. فرق فرقش اینه که آقا ما سیخ استیل جای آلومینیوم نمیفروشیم. ما سیخ دست چوبی خوب بهتون میدیم جای سیخ آلومینیوم با قیمت سیخ آلومینیوم. جای دیگه فرق نخر. ما با جای دیگه بقیه اینه که ما نخر. عمده فروشیم. اونی که شما ازش میخری ما بهش جنس میفروشیم. آخرش هم رپ کرد. یه دقیقه بیا. آقا فلاسک. میشه یه دونه از اینا واسه من بخری حداقل؟ کجا تو میخوای باش تمیز کنی؟ بکشی کجا این فلتر رو میخوای از کجا بدید آخر؟ خیلی بد میگی. میخواستم توی ماگمو تمیز کنم ولی کجا شوره؟ یه چیزی گفتی چیز اصلا. دراز سیخه. واقعا یه دونه از مگس اینا کشه بده. یا باد مامانت بزنه؟ یادته مامانم چرا مامانم اینقدر تو ویدیو میاری وسط؟ تو واقعا منظور مامان پگاهینا یه دونه از اینا همیشه بالای یخچال داشت. ما رو میزد. تو همین اواخر بعد میگفت پدرام پگاه اذیتت کرده. میگفتم آره. میرفت اینو برمی‌داشت دنبال پگاه. یه دونه مگس کش یه دونه به یاد مامانت بعد بهت بزنم. درد نداشت بابا. دردم نداره. ولی واقعا کلا ما رو با مگس کش بزرگ کرد. خیلی هم جواب باد نداد. بزن بعد بخره. واقعا نشه استفاده نکنین. خیلی هم جواب نداد. باد بزن بعد بخریم. کیسه زباله بخرین. کیسه زباله خوب میخواین؟ اون چیه؟ این کنگیر کون بده با سنگیر. خب چه میخوای یکی اونو بخره واسه مردم بگیره؟ واقعا دروغ نمیگم بهتون. ما از ایران با خودمون پوسکن آوردیم. حالا باید بگین آبرو خودمون باید ببری. من خودم اون دوستش مثال قرار داشتم. میدم که بقیه عصای دستم بود تو آشپزخونه. چند بار با اون پوست کندی؟ خیلی وقتا. آره. بیشترشو تو کندی حالا مثلا منظورت چیه؟ هم خواستم
همه چی اینجا هست. نکنه ما پوسکن آوردیم. پوسکن اینجا ناکن رنگ‌های مختلف عین رنگی کمون. نکنه از این کارا. الان من نباید اینو بگیرم. چیکار کنی؟ سمبوسه هست؟ برای چیه؟ این قالب فلافله. خب سر کوچه مروی. سر کوچه مروی. ریلکس. نکن. آخه اونا هولن. خب سفارشاشون زیاده. تو الان چرا هولی؟ باید تمرین کنم برای قالب فلافل هم حتی اینجا به هست. نظرم بعد تو رو اینجا کم کم ببرم بیرون. میشه یه قالب کفاشیه؟ این؟ آره. عشق من نشون میدی که تو نه واقعا چقدر در آشپزی اینو میخوان گوشت و وقتی زخامتش زیاده بیرونش میسوزه توش خام میمونه اینجوری میزنن گوشت نازک میشه و چیه این برس اسبه؟ نه این خارخاسکه. نه واقعا برس چیه مسخره نکن. اونم آفریده خداست. پشتتو میخارونی باش. نه بابا نکن لباس سوراخ میشه. تیز سرش. میشه اون چی بود؟ الان خیلی با سلیقه اون چیه؟ اگه کسی میدونه این چیه نزدیک؟ آها اینو درست میکنی اینجوری میکشی روش که سوراخ کنه درست ایشالا که درست نون پف نکنه. اسپندود کن نمیخوای واسه من اسپندود کنی؟ دارم دفعه خریدم. میشه هیچ وقت برای قالب دود نکردم ولی قالب کلچه فومن پیدا کنیم. میخوام کلچه فومن درست کنم. دوست دارم منم کلچه فومن دوست دارم. اصلا هر قالبی دارم به این قوری کتری خیلی زیاد فکر میکنم. 99 دلار. من یه قوری کتری دیگه میخوای $20 باشه نکنه. ساتور میخوام. سینی طلایی بخریم. خواستگار اومد براش. برای تو خواستگار میخواد بیاد مثل که اینقدر که جذابه. والا احتمال اینکه واسه من خواستگار بیاد بیشتره. بیشور. اینو میخوای بخریم؟ اینو میدونی چیه؟ آره میدونم. توش نون میپزم. روش نون میپزم. ما الان تنورش هم داریم. قشنگ اینو میذارم رو کامادو میشه تنور نونپزی. نمیخواد نونپزی. خیلی وقت اضافه نداری. باورتون بشه یا نشه داره آبکش میخره. خدایا شکرت. از آبکش‌های پلاستیکیمون متنفرم. اصلا ما آبکش نداریم. فکر میکنم این بزرگه خیلی بزرگه. نه میوه درست میکنیم که توش دیگه میوه میشوریم توش. نه 3 تا داشته باشیم. بزرگه خیلی بزرگه. من الان قیمت زیرش دیدم. الان مثلا بزرگه خیلی اصلا همش بزرگه. 850. 85 دلاره. 85 خب نه خیلی خوبه. من دیگه اصلا نمیدونم. خب این برای برنج 2 نفرمون که بزرگم است بازم. خب من یه حرف فقط دارم. بفرمایید. تو میخوای میوه بشورین تو باید یه ظرفی باشه که آب ازش نره. همونو الان میخوام آره منظورم اینه. هم سایز خودش باید اونو بگیری که اون دوتا تو هم دیگه باشن. این برای ماکارونی و برنج. آره آب کش کردن. این واسه میوه و سبزیجات. این برای چی؟ اونو واسه میوه سبزیجات کن دیگه. اون دو بزرگه رو. این دوتا رو به نظرم بگیر. واسه هر کدومش هم یه ظرف زیرش بگیر. چون وسط اینم یه دونه داریم. حالا این به قول تو منم موافقم. حتی این ظرف استیلش هم استفاده میشه. آره دیگه. آفرین الان درست شد. خدافظی کنم. الان خوبه. چه خوبه که همه سایزشو دارن. بچه اونم این هست چشم نوشته بکنم. مید این چاینا. نه این کوچولوه. اون یکیه فکر کنم. نوشته مید این چاینا. از چین میاد؟ خب از ایران که دیگه نباید بیاد. خود ایران هم از چین میاره دیگه. درست شد یا درست نشد؟ یکی دیگه هم اینجا هست. میخوام ببینم شاید اینه. به نظر میاد شاید این باشه. آفرین. اینه. درست شد. فقط همش قیمت داره. این خرابه. این ضربه خورده. این ضربه خورده. خب این خرید ما اینم قیمت $154. یه چیزی میخواستم اون بالا نشونتون بدم. چیزای گوگل مگولی جرام ببینید. ممنونم از شما. یه چیز جالب این که کارت طباخی عمو مجید اینجاست که ما رفتیم. فقط نشد براتون فیلم بگیریم. یه بار که رفتیم کله پاچه خوردیم براتون فیلم بگیریم. دست شما در نکنه. دست شما در نکنه. روزتون بخیر. خیلی خوش آمد. ممنون زنده باش. سوهان نخریدیم خب بالاخره. خوب شد. خیلی گرون نشد. بالاخره خیلی نیاز داشتیم. همه‌شو نیاز داشتیم. همه‌شو. فقط تنها چیزی که نخریدی تنها چیزی که نیاز داشتیم شنبلوله بود. پرجک. شامپو تخم مرغ. من تو نمیخوای من مودار بشم. حس خوبی آدم فارسی حرف میزنه نه؟ آره حس جذابیه. خیلی حس خوبیه. چقدر احوال پرسی دست آدم کردیم. خالی باشه راه بره. چقدر ایرانی یکی دیگه به همه رو بیارم. خودش بیاره.
استرالیایی thank you have a good day. ایرانی دست شما در نکنه، ممنونم، مرسی، سلام برسونید، قربون شما، سلامت باشین. ما برای ابراز خیلی چیزا خیلی زیاد لغت داریم، یعنی واژه هامون خیلی زیادتر از ایناست. مثلا وقتی ناراحتیم یا خیلی خوشحالیم واژه های خیلی زیادی داریم و همین داره شلوغ میشه. دوستای ایرانی میاد برامون خیارشور پیدا کرد. من یه دبه خیارشور $10. آره خیلی ارزون بود. خیلی خوب از این بود. جاروها میخواستم بخرم. من فکر کنم بیا پدرام بیا، یعنی یه سری چیزا عین زنای خوب. من یه وقتی فکر میکنم زن گرفتم، شوهر نکردم. البته خداییش خیلی خوبه چون خدا رو چی باز ما یه چیز خوبی پیدا شد تو. نه خداییش خیلی خوبه چون پدرام بیشتر از من حواسش هست، سرچ میکنه. هر بار هر غذایی بخواد درست کنه میره چت جی پی تی سوال میکنه و یه بار قرمه سبزی بخواد درست کنه یهو نمیره پای گاز، دوباره خوش آپدیت میکنه بعد بلند میشه. آپدیت. یعنی منظورم که یادش نره یا مثلا از خودش اختراعات عجیب غریب نمیکنه. ولی میخوام براتون قرمه سبزی درست کنم، یه ویدیوی قرمه سبزی میخوام براتون بگیرم بهتون یاد بدم چجوری قرمه ما سبزی. قبلا قرمه سبزی می‌خریدیم. میخوای یه بسته دیگه شنبلیله برم بگیرم؟ شنبلیله تموم میشه. شنبلیله رو تفت میدیم. پگاه یه بسته دیگه شنبلیله بگیرم. بیا شنبلیله تموم شه چیکار کنم بعد؟ کارت من بدون شنبلیله تو استرالیا چیکار میتونم بکنم؟ اگه اون کارت جواب داد خوب شد بازم می‌خریم. من واقعا چجوری میتونم بدون استرالیا شنبلیله کنم؟ بدون چی میگی؟ بدون شنبلیله استرالیا زندگی کنم. دوربین در ببندی نیفته. چقدر زاویه خوبیه. چقدر زاویه خوبیه. خب همین، اینم از یک روز با خرید با ما خوش گذشت. خیلی خوب بود، جای شما خالی، خریدای خوبی کردیم. ولی من هیچی اندازه اون شنبلیله دوست نداشتم. بچه‌های مهاجر کن در سرتاسر دنیا. بچه‌های مهاجر کن دقیقاً چجوریه؟ این روزا ببخشید من بچه‌های مهاجرت کرده. آها، بچه‌های مهاجر کن یه معنی دیگه ای داره. اونایی که میخوان برن. بیا. بچه‌ای که میخوان مهاجرت کنن کشور دیگه، اگه هر کشوری بخواید برین، در کشور مقصد بسیار فروشگاه‌های همه چیز ایرانی هست. اگه هم نیست خودتون رو اداپته کنید. اگر هم نیست عادت کنید. فکر کنید دست و پاتون کنده شده دیگه دست ندارید. همونجوری زندگی کنید. مهم اینه که زندگی کنید، مهم اینه که درگیر نشید، مهم اینه که خودتون رو استاپ نکنین به علت نبوده یه چیزی. و همین ان شاءالله که خیلی بهتون نگران هیچی نباشید، همه چی همه جا هست. اگه هم نیست بقیه دارن اینجا زندگی میکنن دیگه، شما هم با همون منوال زندگی خواهید. مرسی همراه ما بودین. دوستتون سوالی داشتین برامون بنویسین، ما تو دیسکریپشن مپ اینجا رو براتون میذاریم که دیگه بیان اینجا مشخص همه مغازهایی که ما رفتیم هم هست. ما تو کامنت از شما یاد میگیریم، تو کامنت دوست پیدا میکنیم، تو کامنت ها با شما زندگی میکنیم و فک و فامیل ما شدین آقا. از تمام وجود دوستتون داریم. ما 2 نفر اینجا از سر کار اینور اونور میایم به امید خوندن کامنت های شما، با شما در ارتباط بودن. تک تکتون رو با اسم میشناسیم. آقا فرشاد، خانم آنایتا، خانم فرزانه، آمارتون رو داریم. مراقب حواستون باشه. ماچ به کلتون. بای.